نور داری چی کار میکنی؟ بابا خیلی وقت پایین منتظر، اون وقت تو اینجایی؟ باشه اومدم. داشتم وسایلمو جمع میکردم. دنبال چی میگردی؟ چیزه هیچی. بابا منتظرمه. من میرم. ببین با خیال راحت خونه عمو بمون، واسه اومدن عجله نکنی ها. داداش از من بر نمیاد، من نمیتونم. ببینم چت شده. این فرصت زندگی تو زیر و رو میکنه. آره ولی نمیدونم درسته یا نه. داداش امروز روز بزرگیه، بعد تو داری به این چیزا فکر میکنی؟ با خودت مرورش کن. راکستار، آلبوم، امضاها، طرفدارا، مصاحبه. پس منتظر چی هستی؟ برو روی صحنه. شهرت، موفقیت، پول، همش منتظرته. آره راست میگی. هنوز که وایسادی برو دیگه. اینجور برم؟ فرصت ها دیگه گیرت نمیاد. این بهترین فرصته. خواننده شماره 1 ولید محسن یک اجرای عالی داره، تشویقش کنید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام خان داداش. علیک سلام زمان. چطوری؟ این نوره. سلام. علیک سلام دخترم، چطوری؟ به به زمان. سلام زن داداش. سلام. سلام دخترم، چطوری؟ بفرمایید بیاین اینجا بشینید. بیا باشه. دخترم، بفرما. بیا عزیزم، بیا داداش. ماشاءالله چه خونه قشنگی داری داداش جان. ممنونم، لطف خداست. خدا رو شکر اینجا راحتیم. زمان از وقتی ما اینجا اومدیم این اولین باره که میایی. آره از دفعه آخری که توی خونه قبلیتون اومدم 1-2 سالی میشه. ماشاءالله نور بزرگ و خوشگلترم شده. ماشاءالله. آخرین بار 2 سال قبل بود که با خودت آوردیش نه؟ آره زن داداش، کار و بار و مشکلات زندگی دیگه نمیذاره. حالا هم که این مشکل نور دلیلی شد که بیایم، وگرنه کجا ما میتونستیم بیایم. آره نعمان میگفت که در رابطه با نتایج یه مشکلاتی داره، شاید هم به تعویق افتاده. آره همینطوره. من قبلا هم به خانداداش گفتم، ایشون هم گفتن آشنا زیاد دارم، شما بیاین مشکل رو حل میکنین. اصلا فکرشم نکنین، از این به بعدشو فقط به من بسپارین. من خودم انجامش میدم. اینو میدونم. سلام عمو جون. به به جمعتون جمعه. فقط ما کم بودیم دیگه نه؟ علیک سلام. شمامه دخترم چطوری؟ منو ول کن، ببین کیو با خودم آوردم اینجا. ای وای آره. این نوره. وای چقدر ناز شدی، اصلا نشناختمت. زمان نور یه چند روزی با همون هست. این که خیلی خوبه. شهر نشونش میدم و تفریح میکنیم. قبلا که اصلا نمیشد. بشین بیا بشین. شما اینجا حرف بزنین، من براتون چایی میارم. خیلی ممنون. خب چه خبر؟ 400 اونجا نشستم، انقدر خوندم گرون درد گرفت. تو فقط 20,000 تومان من میدی؟ داداش تو سیستم موزیک یه مشکلی پیش اومده بود، واسه همین ناراحت شدم. صبر کن گوش کن ببینم. این اولین اجرات بود. و آخری. گوش کن، ناراحت نباش دیگه. ببین من که دارم واسه آلبوم خودم پول جمع میکنم، تو هم دوستم بودی، خواستم یه کمکی هم به تو بکنم. 50,000 تا به من 50,000 تا گفتی. آره از اجرات میتونی 50,000 تا در بیاری. حالا چرا انقدر عصبانی هستی؟ یه دقیقه از اجرا؟ حالا من این کارو بکنم؟ ها؟ تو میدونی خونه بادم بفهمن منو میکشن؟ آره میدونی یا نمیدونی؟ ولی این که کار بدی نیست. ببین اونجا تو بالیوود مثل سلمان، شاهرخ، دپیکا، آنوشکا، تو همه ی مراسماشون اجرا میکنیم و پول در میاری. ولی من نه شاهرخ خانم نه سلمان خان. فهمیدی چی میگن؟ و اگه کسی به من سر زارم بده تو مراسمشون نمیخونم. و ها اگه از این به بعد منو واسه این مراسم میخواستی میکشمت. ولی داداش گوش کن چی میگم.
و اینم از اتاق شما. من؟ آره ببین اینجا کموده، میتونی لباساتو آویزون کنی. همومم خودم چک کردم، توش حوله و شامپو و وسایل و همه چی هست. اگه چیز دیگه هم خواستی به من بگو باشه. ولی من تو این اتاق تنها بمونم. آره چطور؟ خب راستش من هیچ وقت تنهایی نخوابیدم. اگه یه وقت ترسیدی بیا پیش من بخواب. خب دیگه بعدا میبینمت. زمان از این خواست که یه چند روزه نور رو همینجا نگه دارم. فکر کنم تو خونه یه مشکلاتی هست. چه مشکلی؟ زمان میخواست نور ازدواج بکنه، اما زنش اصرار داشت شهمی یه جاش ازدواج بکنه. چی؟ این که خیلی کار زشتیه. تو خونه نور از همه بزرگتره، پس اول از همه باید نور ازدواج کنه. آره درستش همین. منم به زمان همینو گفتم، بهش فهموندم، ولی اون نمیخواد زنشو ناراحت کنه. شما چرا به من نگفتی؟ من باهاش حرف میزدم و قانعش میکردم و به زنش هم زنگ میزدم. خانم به ما ربطی نداره، اونا بین خودشون حل میکنن. من فقط دلم برای اون دختر طفلکی میسوزه، واسه همین بهش گفتم که نور همینجا میمونه. خدا رحمت کنه مادر نورو. آیش زن خیلی خوبی بود. درسته. تو تخت تو انبار بذار. این اتاق خیلی کوچیکه. حالا دوستای شهنیلا و سنیلا هم که میان نمیتونن راحت باشن. تو هم اذیت میشی. ولی آخه انبار که خیلی کوچیکه، تازه اونجا مارمولک هم داره. مارمولک چیه؟ اگه اتاقم کوچیک باشه چه اشکالی داره؟ یه اتاق تنهایی گیرت میاد، کاملا تنها. نیاز میکنه واسه من. خدا میدونه خونه شوهر بری همونم بهت میرسه یا نه. اینجام که خونه من نیست. من اینجا مهمونم. آخه این چه وضعیه؟ نه سلامی نه علیکی. سلام. علیک سلام. صدات چی شده؟ مگه صدام چی شده؟ گرفته؟ آب و هواست دیگه. سرما خوردم. نه اون شکلی نیست. ببینم تو که دوباره آهنگ خوندن رو شروع نکردی. نه بابا، تو که میدونی همه چی رو ریختم دور. تمام. آره. اصلا تو این روزا چی کار میکنی؟ نه شبا خونه ای نه روز ازت خبریه. درسام شروع شده دیگه، اونم گروهی. سلام مامان. سلام به پسر گلم. درسات چطور پیش میره؟ منم داشتم میپرسیدم درساش چطوری پیش میره. میگه این روزا درس گروهی میخونه. عجبا. خیلی خب مامان، من دارم باشه. میرم سر کار. به فعلا. سلامت. خدا نگهدار. تلاش میکنه. یاد بگیر. خب ببینم نور، اگه رتبه خوبی بگیری اون وقت چی کار میکنی؟ سوال داره چی کار کنه؟ درسش ادامه میده دیگه، چی کار کنه؟ بیا. نه ممنون، دیگه نمیتونم بخورم. از خوردن این هیچی نمیشه. هر چقدر بخوری چیزی نمیشه، خیالت راحت. بخور. نور عزیزم، این کباب مخصوص تو پختم. خوشمزه هست.
آبم که نیاوردی. الان میارم. معذرت میخوام. مامان توی این برنج سنگریزه بود. نور، یه روزم که غذا درست میکنی همونم درست نمیپزی. داری به چی فکر میکنی دخترم؟ غذاتو بخور. غذاتو زود تمام کنی یا میخوایم بریم بیرون با همدیگه بستنی بخوریم؟ خیلی عالیه. غذاتو بخور. نور، تو هنوز نخوابیدی؟ نه نتونستم. خوابم نمیبره. جا عوض شده واسه همینه. اگه دوست داری بیا اینجا پیش من بخواب. خب تو اذیت نمیشی؟ نه بابا، اذیت چرا؟ خودم دارم بهت میگم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چیه؟ چی شده؟ تو خیلی شیک هستی. درست مثل مدلا و بازیگرا. اگه میتونی جلوی همه اینو بگو. حتما. تو رم اینطوری عوضت میکنم. حالا فقط بشین و ببین. بعد یه ماه هیچ کس نمیشناستت. نه من نمیخوام عوض بشم. چرا؟ ها؟ مامان و بابام ناراحت میشن. تو دیگه داری ازدواج میکنی. الان که دیگه نباید نگران اونا باشی. برات چایی بیارم؟ نه خیلی ممنونم. من فقط قهوه میخورم. ولی الان نه، فردا. صبح بخیر خانم. چیزی نیاز دارین؟ صبح بخیر. بله خانم. چیزی میخواین؟ نه من بیکارم. اومدم صبحونه درست کنم. نه شما چرا زحمت میکشین؟ من خودم درست میکنم. شما چی میخواین؟ این واسه کیه؟ این واسه آقاست. صبح بخیر. صبح بخیر. عزیزم تو چرا؟ این خدمتکار کجاست؟ مشکلی نیست. من خودم آوردم. چرا اینقدر زود بیدار شدی؟ شب که راحت بودی آره؟ آره من کلا صبح زود بیدار میشم. دیشبم خیلی خوب خوابیدم. عالیه. منم الان برات یه صبحونه خوب درست میکنم. شما چرا؟ نه من خودم درست میکنم. شما چیزی لازم ندارین؟ نه عزیزم، اگه هم باشه که به تو نمیگم. خدمتکار واسه چیه؟ ممنونم. صبحانه رو نور آورد یا خدمتکار؟ نور آورد؟ منم بهش گفتم ولی گفت زود بیدار شدم دیگه خودم براتون آوردم. ماشاءالله دختر خوبیه. خدا حفظش کنه. نور نور نور، از کی دارم صدات میکنم دختر؟ چی شده مامان؟ مگه دخترم تا این وقت روز میخوابه آخه؟ امروز تعطیل بود. دیشب تا دیر وقت درس میخوندم. خوابم برد. تعطیل هست که هست. روز تعطیلی کار خونه نداریم؟ شما که دست به سیاه‌وسفیدم نمیزنی اصلا توی این خونه. حالا بیا پایین صبحونه درست کنیم واسه بابات. یالا بجو. 200,000 تا برای ویدیو، 400,000 تا برای موزیک. مرتیکه. حالا حرف میزنیم شاید یه تخفیف بدن. چه تخفیفی؟ حداقل که 10-20,000 تاشو کم میکنه. خب 10 آره. تا 20 تا چی میشه؟ خوبه دیگه. نمیتونیم قرضش کنیم؟ نه خیر. کدوم آلبومو دیدی قرضی درست کنن؟ عقل تو از دست دادی. تو چقدر واسه آلبومت داری ها؟ همون قدری که باید لازم باشه دارم.
منم فقط پرسیدم ها. خیلی ممنون. بیا اینو بگیر. زود باش بریم. راستش اصلا لازم نبود. آخه چرا اینقدر زیاد؟ چرا لازم نبود؟ خیلی هم لازم بود. ولی شما این همه پول خرج کردی. اولا که این شما گفتن رو تمومش کن. دوم این که پول من نیستش که. پولیه که بابام داده تا واسه برادرزادش خرج کنم. حالا بودو بیا بریم کفشرم ببینی. ولی من که کفش دارم، لازم نیست. آره میدونم تو همه چی داری. حالا بیا بریم. زود باش. بودو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همه پولای من و این مامانتون تموم کرد و رفت. آره خب فصل عوض شده، لازم بود که بگیرمشون حتما. وای مامانی خیلی قشنگه. اینا مال منه. مرسی مامان. نور یه کاری کن تو. برو کمدمو ببین، لباسای سال قبل اونجاست. ببینش، هر کدومش اندازت بود برش دار، استفادهشون کن. برامون چایی هم بیار. اینو ببین، خیلی قشنگه واقعا. بپوش عزیزم. تو تمام زندگیم این همه چیز نخریده بودم. ولید وایسا. ولید از کی دارم صدات میزنم. سلام. بله. این روزا تو کدوم عالمی تو؟ هیچ. عالمی که همش به فکر یکی دیگه هم. تو دانشگاه کنسرت نمیخوای شرکت کنی؟ ازم نمیپرسی به کی فکر میکردن؟ به من ربطی نداره. حالا میای یا نه؟ یعنی الان ضایعم کردی دیگه نه؟ نمیای پس. آره میام. خوبه پس فعلا. اسممو بنویس. تو دانشگاه کنسرت دوستم قرض میخواد. الو اسامه، چطوری؟ کجایی داداش؟ خبری ازت نیست؟ همینجا هم. چی شده؟ پس بیا اینجا. بس که هر روز اومدم تکراری شدم. نمیام. جدا؟ پس بالاخره یه چیزایی فهمیدی. لوس بازی در نیار، پاشو بیا اینجا منتظرتم. یه غذای خوشمزه داری. نه من نمیام. برای آگاهی از پخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید.